بین شما و زویا یه جنگ بزرگ پیش اومده. تا حالا به عواقبش فکر کردین که چه اتفاقی میفته؟ تو جنگ همیشه یکی میبازه و یکی برنده میشه. اما این جنگ نتیجه‌ای نداره. هر جنگی یه نتیجه‌ای داره، ولی این چطور ممکنه که شما به هیچ نتیجه‌ای نرسید؟ خب تو که دوستشی، بهش بفهمون. غرورش باعث میشه تصمیم اشتباه بگیره. راست شما هم با بیخیال نشستن دارین به غرورش صدمه میزنین. اون برای چیزی لج کرده که اصلاً وجود نداره. خودتونم میدونید که این وسط یکی هست و اونم ربابه. بعد میگین که اصلا وجود نداره. یعنی تو هم فکر میکنی که... من چی فکر میکنم؟ شما فکر نمیکنین که این تنها دلیلش باشه؟ زینب، ببین تو منو میشناسی، دوستشی، اونم میشناسی، ولی بازم این حرفا رو میزنی؟ من میشناسمتون، برای همین اومدم پیشتون که شما پیش قدم بشین و این سوء تفاهمو از بین ببرین، وگرنه مسئله بزرگتر میشه. زویا، میشه حرف بزنیم؟ سوال شخصی نمیپرسم. میخوای بریم بیرون؟ حالت خوب میشه؟ مامان ازت خواسته؟ نه. من حالم خوبه جنید. اما تو آخه... نمیخوام جایی برم. گوش کن. امین خوش احوال بود، برای همین من صبحونه درست کردم. ببینین اگه خوشتون نیومد براتون یه چیز دیگه بیارم. میرم چای بیارم. رباب، بشین لطفا. نمیتونم بشینم، باید برم داروی عمه رو بدم و چاییم دم کنم. میخوام باهات حرف بزنم. ولی من نمیخوام. فقط 2 دقیقه باشه. من میدونم در موردم چی فکر میکنی، میدونم. همین که از یه طرف ادعای دوست داشتنتو میکنم و از یه طرف دیگه میرم زویا رو راضی میکنم. یعنی یا تو رو بازی میدم یا زویا رو. ولی واقعیت اینه که من به گفته تو پیشش رفتم، میدونستی؟ من فقط تو رو دوست دارم رباب. و خوب میدونم که تو هم منو خیلی دوست داری. مگه نه؟ باید برم. رب